Ayaz ایست. Ayaz پسرم یک لحظه ایستا. Ayaz تو چی کار میکنی؟ بیاز خواهرم من آمدم. Ayaz تو دیوانه شده ای؟ من خواهرم رو میجویم میفهمی خواهرم رو. بیاز من آمدم اکت. Ayaz به این طرف نگاه کن. اینجا چی گپ است؟ پدر بیاز از تیرزه برآمده گریخته است. اکا در کجایی؟ من میترسم. این تو؟ اوهو آدمه. آن جوان حتی گنرال رو نیز فریب کرد. چنان فریب کرد که گنرال به اون نامی حضرت آدم را داد. برای چی خودت را به حساب نمیگیری؟ آیا تو نگفتی که این جوان بیمار است، خاطرش را گم کرده است، یگان چیز را در یاد ندارد؟ بله، اما شما به یگان شک و شبهه با نام خداوند بخشیدید. آن وقت چگونه انسان بودنتان را درک کردم. به فکر من شاه الهام آن آدم را خطا انتخاب کرده است، ولی هیچ گپ نیست. تو چخیل؟ این خیانت است. من تو را خلاص کردم، به تو باور کردم، حالا باشد به من سلاح برداشته ای. برای چی خیل میکنی؟ مجبور شدم. اندوگینم، ولی مجبورم. بیاز در اینجا دخترکی 3-4 ساله رو ندیده؟ نه ندیدم. در اینجا یگان دخترکی خردسال را ندیدید؟ کاری دیگر ندارم. بیاز آن جوان از گفته های گنرال سرکشی نمی کند. نه به شما باور می کند، نه به دیگری قماندان. آخر حیاتش را او نجات داده است. تو بسیار گپ میزنی. دهانت را کمی بپوش. ظفر، تو بیهوده ننشین. برو اطراف را از نظر گذران. اطاعت قماندان. عصبی نشوید قماندان. جناب الهام و آرهن آدمانی را به کار میگیرند که عصبشان مستحکم باشد.
اکا جون. Good night. آیاز پسرم اینطور نمیشود. بیا ماشین رو گرفته میرویم. با ماشین جستجو میکنیم. پدرم درست میگوید ایاز. رفتیم. حجت کجاست؟ با من ده. چیکار میکنی؟ دیوانه شدی؟ دیدید؟ شاو سر شد. سری زفر باید به مشکلی گرفتار شده باشد قماندان. میبینیم سرش به مشکلی گرفتار شده است یا نه. تو کمی وزنین شد. ایستو نجوم. نه این طور پیدا کرده نمیتوانیم. گوش کن پسرم، حالا باید آرام باشیم. من یک رفیق دارم و پلیس است. پگاه به او میگویم تا که به همه خبر دهد و خواهرت را جستجو کنند. آخر او خیلی خرد است. در این شب تنها چیکار میکند؟ او را یگان کس پیدا کرده انیق به پلیس میسپارد. اما به کدام قرارگاه میبرند ما نمیدانیم. حاضر باشد. بهترش خانه رویم. وعده میدیم که پگاه یکمین کارم به پلیس خبر دادن میشود. از همه درستش همین است. ترکا تا به خانه امان در آمدند. به این احوال نگاه کن. من گفتم که آیدی آنها با دقت باشد. ما را احمق کردند. لعنت باد، لعنت. قماندان این منم. چی شد؟ آواز تیر به گوشم رسید. مرا یک مشت زد. کی؟ آن جوان لعنتی ما را فروخت. حجت را نگرفته است. دمش را خاده کرده گریخت. خیر من گفتم که قماندان تیرتون باز خطا رفت. تو برای چی دهانت را نمیپوشی ابله؟ چیکار میکنیم؟ خیلی چیکار میکنیم؟ تا سحر وقت داره. انتظار میشویم. آمد نه آمد خودم رفته با دستانم گلوگیر میکنم.
نترس دختر جان، تو در جای بخطری. کمی پس به نمایش خیانت شاهد میشویم به فکرم. باوری کامل دارم که جناب ایلهام و اورهان اوید شما شرط بستند. کجا شدی حیوان؟ ها؟ برای چی ظفر را زده گریختی؟ حجت در کجاست؟ لعنتی حجت در کجاست؟ در دستی من. چه خیل در دستی توست؟ حیوان، برای چی آن را با من ندادی؟ برای چی مرا زدی ها؟ ظفر! آن را از من کی خواهش کرد؟ قماندان کلیچ. تنها با او میدهم. دیگر کسی گرفته نمیتواند. خز در کجاست؟ احمقی نکن. نه همین خیر. نه همین خیر. آفرین. آفرین. من خطا کردم. شما حق برآمدید قماندان. من اویدی این کار وعده دادم فرهاد. یا مانعی آدمانی خیانتکار میشوند که خود را دولت میشمارند، یا اینکه سرم را از تن جدا میکنند. کلیچ هم از همان آدمان است. شاید از همه بیشتر خطرناک باشد. اگر او را بکشی هم قاتل حقیقی پدرت را آزاد میگذاری، چون که قاتل اساسی این ساختار است، این سیستم، این فضا است. کلیچ از همان فضا است، اما از آن بیرون. تو نباید تنها یک آدم را نیست و نابود کنی، بلکه تمامی ساختار را، و اگر نه قصاص پدرت را هیچگاه نخواهی گرفت. بسیار خوب، اما چه خیل می شود؟ کلیچ را استفاده میبری. با استفاده کلیچ وارد این ساختار میشوی. من کوشش میکنم که او به تو باور کنم، او را فریب میکنم، تو را همچون خیانتکار میشناسانم. وقتی که حجت را آوردی خطا کردم میگویم که این برایت فرصت خواهد شد. بلال، این آدم دیوانه است. چشمانش را خون گرفته است. شخصی میباشد که از کشتن ذوق میگیرد. میفهمی؟ اگر به تو یگون کار کند چی؟ هم تو برای چی به خاطر من شده خود را در خطر میگذاری؟ برای تو نه، برای وطن. اگر من پیش پا خورم بر ضد این مردان رذیل که دولت را کاسته میگردانند، تو مبارزه میبری. پدرم بر ضد آنها مبارزه میبرد و نابود شد. او را پراندند. پس آن همچون یک شهروندی عادی او را به خاک سپردند.
ва боз масхара карда ӯро ба хок супурданд. мехостанд ки ба монанди падарам касе пайдо нашавад ва бар зидди сохтори онҳо мубориза набарад. аммо ин тавр намешавад. Фарҳод, рӯзе Фарҳоде пайдо шуда барои миллати ширинаш кӯҳҳоро пора пора мекунад. он кӯҳҳоро бо дастонаш, ҳатто бо нохунҳояш пора пора хоҳад кард. мефаҳмӣ? ана барои ҳамин ман ба ту кӯмак мекунам. ҷонамро дариғ намедорам, вагарна аз ситораҳои китфам шарм мекунам. аз моҳи дар осмон буда, аз парчами парталфишони давлат ва хоке ки падарам хобидааст шарм медорам. ҳама инҳо ҳамин тавранд? не, агар ҳамааш бигӯям барои падарам ноҳақӣ мешавад. Фарҳод, шумораи онҳо бениҳоят кам аст, вале қувваҳои бад бисёранд. шағолҳо ҳеҷ гоҳ танҳо намегарданд, барои ҳамин бисёр менамоянд, пурқувват менамоянд. бадӣ сояи бадист, якдигарро дастгирӣ мекунад ва тарк намесозад. аммо дар асл ғуломи якдигар ҳастанд, аммо худро воло медонанд. кӯшиш кун то туро натарсонанд. бадӣ ба донаи пашм монанд аст ва бо он офтобро пӯшонда намешавад. инро ҳаргиз фаромӯш накун. ҳаргиз. эй муборак, шумо барои бардоштани рӯҳияи ин миллат ҷонатонро дариғ надоштед. боре ҳам дудила нашуда ба тамоми вазниниҳо тоб овардед. барои халқ сипар шудед. ба ман ҳам иҷозат диҳед, то ки барои ин миллат ҷони худро дариғ надорам. ман ҳам бо зулм мубориза барам. бар зидди ифлоскунандагони артиши ватанам мубориза бурда ҷон диҳам. агар ин дарвеш мазлум шавад, беҳтар аст ки бо зулм мубориза бурда ҷон диҳад. дар назди худованд сари ман хам аст, аммо дар назди ту бардам ҳастам. ман ба ишқе ки ба ҳурмати худо ҳаст бовар мекунам. илоҳо, дуоям қабул гардад. номи ман дар рӯйхати шаҳидон навишта шавад. Bilal. Oh Bilal. دیدی که خائنی اساسی کی بوده است؟ سگ بچه. این سزای خیانت به من است. فهمیدی؟ زنده نمیمونم. هیچگاه زنده نمیمونم. شما با من چه کار میکنید؟ یگان چیز دخترم، اول صحبت میکنیم، چای منوشیم. شاید گرسنه نباشی؟ زیبا یک گرسنه خواهش یگان چیز خوردن رو داری؟ سیمید و پنیری با لذت است، میخوری؟ مایلش میخورم. چه خیلی که تخمین کرده بودن، گویا که مرا گپ زنانیده دستگیر میکرده باشند. گنرال بگذار تو را پیدا کنه و بفهمد که با کی واخورده است. آفرین جوان، با ما تو برین آدمان لازم است. مین بعد با ما هستی، با کفا راه نیست.
یا با ما یا میخواهم که با شما خدمت کنم قماندان. آفرین، بسیار خوب. دیدی ظفر؟ پرقوت شده ایستاده ایم. هر روز باز پرقوت‌تر میشه. این کودک عاشق تلویزیون شده است. باز در بالای این کت خواب کرده است. من با این کودک چیکار کنم؟ شبانه خواب کردن رو نمیداند، روزانه باشد خستن رو. اگر پدرش آدم میشد با پسرش مشغول میشد، اما پدرش پسر ندارد، تنها یک دختر دارد و آن دختر تا رفت ارکه شده ایستاده است. اوف، به این خانه یک خدمتگار نگرفتیم. همه کارها رو من خودم کرده ایستادم. طریق، پسرم خیز به مکتب دیر میکنی. طریق، پسرم برخیز. پسرم که زیبایم. برخیز آخیر. پسرم برخیز که دلم تنگ شده است. پدرت با دخترش شبانه ناومدند. در بیرون چی کار کرده باشند نمیدونم. از سرم آن ارکه را دور کرده نتوانستم. کنی پسرم برخیز، مرا غمگین نکن. پسرم گوش کن، عصبی میشوم. طریق برخیز. تو کسی؟ Ayaz? گپ شو. این است؟ مادرم فکر میکند که ایاز دزد است. اینجا بیا دوستی اسلام. باز در بالای کت خواب کردن. پسرم چه نگاه داری؟ از قفایش دم آخیر. دارو را دم. برای چی از دنبالش دوام؟ نقطه پر. شما چرا میگویید من دوست نیستم؟ که اینقدر داد و وای میکنید؟ اینجا چی گپ است؟ هلدون نگاه کن، به خانه دوست در آمدن. او را دستگیر کردن در کار. میخواهد آرام شو، وای دوست نیست، مهمان است. چه مهمان؟ شبانه با ما آمد، من دعوت کردم. تو حالا از من نپرسیده به خانه مهمان دعوت میکنی هلدون؟ خدایا، آیا این خانه از آن من هم نیست؟ این کودک مهمان من میباشد. نامش ایاز دوست نیست. ایاز است، مدیز است. من از کجا دانم؟ به همین هم در این خانه تنها زدی من نمیگذارد. یک طرفی. حالا این لباس رو گیر. اکنون این لباست رو کش. اما این دوست داشته است. من بعد با او خواب و خیز میکنی. به قید است. پای نمیگذارد. با کسی پیدا نخواهد کرد. هنگام استفاده با دقت باش و این را اصلا فراموش نکن. هدف را تنها قماندان قلیش معین میکند. تو تنها با نشان میگیری و میپرانی. فهمیدی؟ فهمیدم. این هدیه کاری حکومت است. بملال خرج کن. همش از آنی توست. حالا باشد کمی استراحت کن. دم بگیر. پگاه برایت حیات نو سر می شود. شناسنامه نو. حیات نو. به گروه ما خوش آمدی. تشکر.
تو با من وعده ده. تحصیل میکنید، همه‌تون میخونید، فهمیدی؟ خالای خدیجه، من باید روم. پس اون رو بگوید که من می آیم، حتما می آیم. کلیج دهم، من بر میگردم. قسم میخورم که قصاص عذاب‌های به مدادات رو یک به یک میگیرم. مرگ برایت شیرین می شود. مرا بیکوش گفته از من التجا میکنی. بیکوش میگویی. آن روز فرا میرسد. فرا میرسد. هلدون، تو آن بچه عجینه را برای چی به خانه آوردی؟ او فرزند کیست؟ چی کاره؟ از کجا میدونی؟ هلدون، تو مرا گوش نمیکنی؟ اقلا فکر نمیکنی؟ برای چی یک مرتبه از من نمیپرسی؟ برای چی؟ چرا پرسم؟ آیا در خانه به این کودک جای یافت نمیشود؟ کودکی که تو میگویی کودک نیست، جوانی کپ و کلان است. اقلا تو میدونی که او خویش و تباری کیست؟ من میدونم، تو ندانی هم میشود. این طور نکن هلدون. در اصل باید من بدونم. حالا باشد تو میروی، آن دختری بی‌عرف و جوان در اینجا میایستند. آنها را تحقیر نکن، حقارت نکن. چه خیل حقارت؟ حقیقت است، حقیقت. دیگر طاقت کردن نمیتوانم. در اصل من به این لقیدری تو طاقت کردن نمیتوانم. هلدون، با کجا میروی؟ ای خدا، با تو هیست گفتم. برای چی مرا گوش نمیکنی؟ با من نگاه کن. تو چی از من میگریزی؟ مرا با این کودکا تنها نگذار. نباید تنها گذاری، میفهمی؟ نباید. با کار میروم، کار دارم، کار. فکر میکنی که من رقصی نمیروم؟ این خانه یک خدمتگار ندارد. همه کارو من خودم میکنم. حتی پرتو رو من خودم میپرتویم. پسر داری، پسر. پرتو پرداختنی باشی با پسرته. دیوانه، چی اینقدر تو میخندی؟ با تو نخندیدم، با حالی پدرم خنده کردم. شیمش رو چپا پوشیده است. چی؟ هلدون! ای خدا، من دهانی رو با چه محکم کنم؟ ای جوغش را بگیر. ای خدا، ای خانه درا مودراز کدا عقل.
و من باید مقابل اسکار جان که به این زن طاقت بکنم. تینجی است حالبونبای؟ آشیمت رو چپا پوشیده ای کو؟ هیچ گم نه، همین در به ما مخور. انا همین خیل دیدید موفق شدیم. آن گنرال آمده به نزدی من سرخم میکند. آنها فکر کردند که اینجا محله بیسگ است، برای همین سیر دارند. بله، قماندان قلیچ از عهده‌اش برآمد. تبریک. الهام، تو از این کار نه اونقدر امید داشتی. دیدی عملی شد. با سنگی عادی پرنده باغ را شکار کرد. یعنی این کار را با آدمی گنرال اجرا کنم. چه بگویی؟ سزاوار شد؟ لبین گنرال مایلش 3 دقیقه انتظار شود. بعد کشا. جنابان، گنرال در نزدیک در است. شما در داخل انتظار شوید. بعدتر صحبت را دوام میدیم. خوب شده است جناب وزیر. میدانید مدتی دراز این روز را انتظار بودم. اکنون همش در دستی من است. گیر. گنرال مرحمت بیاید. الهام ما رو نمیخواهد. معلوم است خطا میکند. یگان انتخاب دیگر دارد قماندان؟ وعده داد. به وعده اینها باور کرده نمیشود. آدمان را استفاده برده بعد میپرتایند. اما با کی کار کرده ایستادن نمیدانند. اگر الهام شاه به ما مانع شود خطای بزرگی خواهد کرد. خوش آمدی گنرال. خوش آمدی گنرال. خوب، چی بود؟ شاید یگان موضوعی مهم باشد که مرا عاجلاً به نزد خود جیغ زدید. بیگاه در طرفهای شما حادثه ناخوشی رخ داده است گنرال. دیروز شبانه مهمانی ناخوانده داشته اید. چی حادثه رخ داده است میدانید. حاجت به تکرار کردن نیست. بهترش این موضوع پهن نشده در بین خود حل کنید. گرفته‌تان را برگردانید تا که معما برهم خورد. در طرف های ما یک سخن است. نگرفته دادن خصوصیت خداوند است. شما چه گفتن میخواهید؟ شما یک حجت دارید گنرال. حجتی میباشد که از آن رتبه داران و آدمان مقامات بالایی است. آن حجت ها را دید و حقیقت را بگیرید. شما با من سودا میکنید؟ این چه جرأت؟ بشین گنرال. یکدیگر را خوب میشناسید. این باخوری باری اول نیست. اگر خود پسندی کنی این باخوری آخری می شود. برای همین بشین و مرا با دقت گوش کن. آن حجتی که در آن مشکلی با ارمنها داشتیم میگیم، اما تو به ما آن حجتی رشوت را برگردان. این داد و گریفتی عادی می باشد. از این پیشتر ما چون این داد و گریفت را کرده بودیم، هم با شما و هم با آدمانی پیشین. چی فکر دارید؟ اگر نخواهید که با مشکلی ارمنی مشغول شوید، نخواهید که با سازمان ملل متحد و 10 دولت معلومات دهید، آنگاه چی کار میکنید؟ مناسبت هایی که با وزیر دفاع دارید میدانیم قماندان. آن حجت ها به شما بسیار درها را میگشاید، اما آن حجت ها نامعین است.
ایلش چیزی خواهش کردتان را میدیم، اما این موضوع باید در اینجا خاتمه یابد. باید مطبوعات ندارد. اوکی گنرال، البته این شرطنامه خوب است. تبریک گنرال، تبریک میکنم. جانم بخور، نهاریت خنک شد. نمیخواهم من. اما این طور نمی شود وگرنه کلان نمی شوی. من نمیخواهم که کلان شوم. جانم این طور نگو، همه مشکلی دارد. این دنیا به درد نیست، لیکن هیچ وقت ناامید نمی شویم. دوی ما شب نخواهد شد. یک روز گریه میکنیم، یک روز دیگر باشد میخندیم. دیدی خوب کرده خستیم که روز شد. همش خوب می شود، ناامید نشو. ایاز بخور آخر. اشتها ندارم. شاید این جناب دعوتنامه مخصوص رو انتظار باشد. این رو ده، پنیر رو رسوا کردی. برای چی خوراکش رو میگیرید؟ شاید بدتر خورد. تو چی کار داری؟ وقتی که در نزدش بود باید که میخورد. یا اینجا مهمان خانه است. باز این برای چی در این میز نشسته است؟ آخر این میزی اویلوی است. اما او مهمان است. مهمان این عادتی تو و پدرت است. به اجازت من به این خانه چطور مهمان می آید؟ فهمو با کوچه با پدرت برو، کسی رو که یافتی مهمان گفته به خانه بیار، چون که خانه ما یتیم خانه است. ایاز با کجا؟ رو با آشخانه رو. شاید یک دو طبق رو شسته سزاواری نانی خوردت میشوی. رو. مادر جان خدمتکار میخواستی؟ من دیدی خودش آمد. حاضر من تو رو چنگال رو با جاش گذار نبینم. بیمان دختری بیاداب. ایاز با کجا میروی؟ به جستجوی خواهرم میرم. آخر پدرم خبر میدهم. من اینجا بیهوده نشسته نمیتونم. کی میداند که او در چه احوال است؟ اما پدرم آخر او خواهرم است، نمیفهمی؟ باید او را پیدا کنم. بچه یک رو ایستا، من هم میروم. بله آماده ایم، میتوانیم شروع کنیم. کنی جانم، نامت چی بود؟ نامت رو میدونی؟ آخه بینید افسران ما رو نجات میدهند. دوید پدرم رو نیز افسران کشتند. اگر آنجا رویم ما رو دستگیر میکنند. خیر کنی یا نامت رو فراموش کردی؟ گلبایوز. نسبت رو میدونی؟ یلدوز گلبایوز. یلدوز گلبایوز. نامی پدرت رو میدونی؟ پدرم وفات کرد. آه جانکم، نامش چی بود؟ محمد. نه در اینجا این خیلی نام نیست. رفتیم دیگر جای ها رو میبینیم. این خدایا در اینجا کودکان اینقدر زیاده. انا همین طور. و ما هم نامش و هم خودش به مانند نامش شمشیر باشد. تبریک، ما را صاحب یک ظفر گرداندی. کاری بزرگ کردی، به گروهی ما خوش آمدی. تشکر جناب وزیر. کنی الهام پادشاه، ما باید وعده ما را اجرا کنیم. مبارک باد. با جیتم خوش آمدی. میتوانی گروه خود را تأسیس دهی. رهبر گروه اوغور چکلک. اوغور چکلک؟ دقت! قماندان اوغور چکلک، امر دهد قماندان. خاموش. اوغور چکلک؟ این چگونه نامگرند؟
عجایب عجایب چه کلکی خواه. اوه این چگونه نگاه کردن؟ این نامه را نخواندی؟ زیر دست به بالا چطور نگاه میکنن؟ معلوم است که نمیدانی. میدانم کماندانم. پس چطور باید نگاه کنی؟ زیر به بالا دوستانه باید نگاه کند کماندان. تکرار کن. به بالا دوستانه باید نگاه کند کماندان. دائما. زیر به بالا دائما دوستانه باید نگاه کند کماندان. دوستانه نگاه کن نابکار. نگاه کن به زمین حیوان. 50 مراتب بالای دستان. 1 2 3. بله رهبر گروه اوغرچکلک در مرکز تو را انتظار است. اوغرچکلک اوغرچکلک انا به تو اوغرچکلک. اوغرچکلک ها؟ خوش آمدی اوغرچکلک. او کیست؟ قادری پرنده کیست؟ برای چی به خریداری اشیای خام به ما مانع می شود؟ او استحصال کننده کلانترین است جناب. همه این ملها از دست او میگذرد. مناپولیا کرده است. آیا این آدم تمام حیاتش را با پرورش پرنده نگذرانیده است؟ نامش را بین، قادری پرنده. این قدرت را از کجا پیدا کرده است؟ چه خیل به ما مانع می شود؟ برای آنکه پشتیبانش افسر می باشد. چه خیل؟ از روی گفته ها او را افسران دستگیری می کردند، یعنی کارگران امنیت. ای افسر با سیمنت و آهن چه کار داشته است؟ مرا ببخشو، اما دولت را افسران اداره می کنند. و ساختار اقتصادی آمیخته گذاشتیم، اما در رهبریت افسران موجودند. برای همین همه آمیخته است. پشتیبانش کی بوده است؟ زیبا. زفر بفرمایید قماندان. ببرم برا. برا زفر. خوب شد از قماندان. تو بشید. چین گفتم. رنگ تو ارغوان است. نفهمیدم. شوخی شوخی. گوش کن. آن سوزان ها گروه های در زیر دسته من بوده را نشان میدهند. هر گروه 5 دسته دارد. هر دسته رنگ خود را دارد. رنگ تو ارغوان می شود. خلاص با رنگ و رویت علاقمندی ندارد. حجت های آدمانت را دیدم. معلوم است که سگ از او بسیارتر صادق شدن نمیتواند. همین طور است. باز یک آدم داشتی که از گنرال حجتت را دزدیده بود. نامش چیست؟ اون نام ندارد. خاطره‌اش را گم کرده است. گنرال با او آدمی بیکس نام گذاشته است. ما با او دیگر نام میدیم. از این بعد دیگر او بیکس نیست. گوش کن کلیچ. اینقدر عصبی شدن شرط نیست. گذشته را فراموش کن. به مانند آدم بیکس شو. خاطرت را تازه کن. با تو کار کردن را من انتخاب نکردم. میخواستم. بله میخواستم. برای آن که تو را میشناسم. روحی تو را میدانم. هر دسته ای که به مانند تو قماندانی ظالم و بی‌رحم داشته باشند، من همان دسته را میپسندم. ما متخصص هستیم.
به هر شرط و شرایط عادت کرده ایم. کارمان را دانسته میکنیم. برای همین من گذشتت را تازه کردم. هر دو آدمان در سنجش میگذارند. سنجش چی؟ دانسته باش که ما به سنجش آدم قبول نمیکنیم. من با آدمان باوری تو با ما کفایه نیست. و ما آدمانی پرصبر و طاقت لازم است. این را میفهمی؟ میخواهیم بینیم که او به دست دشمن غلطد تا چه اندازه تا باور میشود. آیا با آدمانت باور میکنی؟ تا آخر باور میکنم. میبینیم. اگر تا باور نباشد از دست خارج میشوند. فراموش نکن. این خیل شدنش هم ممکن است. با 5 قرارگاه رفتیم. اگر در اینجا نیز نباشد به خانه می رویم. بیمارخانه ها رو نیز از نظر می گذارونم. آخر دیدیم کو؟ در انقره بزرگ تنها یک بیمارخانه است. اگر تو رفتنی باشی به خانه تان رفتن گیر. او خواهرم است، خواهرم. تا سحر باشد هم جستجو میکنم. مایلش. حالا باشد صورت میگیریم. مایلش حالا شب قاور میشود. ببخشید من خواهرم رو میجویم. از کجا پرسان شویم؟ همین خیلی راست رفتن گیرید. خدا خواهد از همینجا میابیم. خدا خواهد. نجم صورت میگیرم. اکنون به طرف چپ برگرد. خوب فهمو. دیگر جای را نیز پرسان میشوم. شما در اینجا انتظار شوید. انا اینش هم تمام شد. کمتری دیگر موند. آن را به حجره گم شدگان میدیم. بعد تمام. بین در صورت چقدر زیبا شده ای. نیست. کودک با نام بیازن آمده است. همه جا رو پرسیدم نیست. من همه جای رو میبینم. همه بیمارخانه ها رو نیست. خودت تنها؟ این طور نمی شود. ما خود رفته میبینیم. حالا قید کنم. برای شما قرارگاه ها، بیمارخانه ها و از شعبه پلیس پرسان میشویم. تو با من سراغ و رقم تلفن بده. همین که پیدا کردیم به تو خبر میدیم. من رقم خودم رو میدهم. اون مهمانی ماست. بگو دخترم. خوب تر بیشو فهمیدی. رویت رو نیز تازه کن. آفرین بسیار خوب شد. خیر چی طور آرام شدی؟ اکنون می رویم. پدرم امروز کافت و کاو کردنی بود. شاید او پیدا کند. نمیدونم. میدونم که مانده شدی. اما کم ترکی دیگر موند. خیر مشکلی چیست؟ تو خوبتر میدونی قادر. برای خریداری اشیاء خام تو مانع می شده ای. در وقتش با تو از اuksion به خوبی دست کش گفتیم اما گوش نکردی. رقابت هزارها راه دارد. این را همه میدونند. چه خیر رقابت؟ تو میخوای که من مفلس شوم؟ دغلی نکن هالدون. در خانه من آوازت را بلند نکن. دل و جانم درد کرد. دل و جانم. البته درد میکند. این کپیتالیسم است. کسی که قدرت دارد غالب می شود. نداشته باشد مغلوب می شود. اگر تو مغلوب نشوی من می شوم. ها اگر قوت داشته باشی مرحمت. بس کن سفسطت را. با تو افسران یاری میدهند. برای همین بینیت در آسمان میگردی. چی شده است؟ تو هم افسرگیر، تو هم بینیت را در آسمان بالا کن. گوش کن. تو از زمان تولد کپیتالیست هستی. نمیفهمی؟ من کمونیستی کهنه. یعنی کپیتالیستی نبم. وقتی که دانشجو بودم درس کپیتال رو میخوندم. تمام این نیرنگ های کپیتالیسم را از تو خوبتر میدانم. برای همین
از زمان تولد کپیتالیست بوده ها با من برابر شده نمیتوانند هلدون. آدم فروختن اینقدر آسان است؟ من دعوایی که دنیز گسمیش و ماهر چایه برای جان دادن فروخته به این موقع آمدم. تو کشتی که تو را نفروشم ها؟ غفزک؟ تو فکر میکنی که همه برای نان کار میکنن؟ این جنگی قوه ها میباشد مگر به افسر میشود. آدمان ارتش دارن، غیر دین ها ارتش دارن که همش کرایه است. اسکرهایشان، سلاحهایشان همش کرایه است. اگر پول داشته باشی شاه میشوی، سلطان میشوی، راهبر میشوی. عین حال سیستم چنین است. این دنیا همین طور اداره میشود جناب هلدون. نه، دوره احمقانه سودا کردن مثل کودک با مادر یا پدرم برابر است گفتن گذشته است. حالا جنگ دوام دارد. میفهمی؟ جنگ. اگر تو هم افسر و لوازمات داشته باشی مرحمت مرا مغلوب کن. اما نداشته باشی بیهوده زور نزن. فهمیدی؟ اکنون از اینجا رو برو از خانه من، وگرنه تو را یاری تعجیلی ببرد. زود باش، دیگر در اینجا نیست. فهمو، من با مدیر یتیمخانه صحبت کردم. شما را انتظارم. نترس دخترم، در آنجا دوگانه های زیاد پیدا میکنی. همین که اویلت رو پیدا کردیم میبرایی. فهمو؟ با آن آدم کی یاری میدید؟ ولی از من بخشش نپرس. نامی آن آدم رو پیدا کن وگرنه تو چی نابکار؟ چی داد و فریاد میزنی؟ در اینجا غیبت میکنید یا کار میکنید؟ شخصی که به خریداری اشیاء خان به ما مانع میشود نامش را پیدا کردیم. قادری پرنده گفتنی شخص. بازار در دست اوست. کسی پیشی پای آدمی ما سنگ میگذارد، ما پخش کرده میگذاریم. اگر این قدر آسان میشد من تا این وقت حل میکردم، ولی تکیه‌گاهش پرقوت است. افسران پشت پناهی ویند. افسر؟ چگونه افسر؟ در این مملکت بغیر از ما باز افسری خوبتر هست؟ در پسش از امنیت یک شخصی نیرومند دارد. برای همین به یگان ترس رفتار میکند. معین نکردید که کیست؟ وای جناب، یک چیز گفتنی بودم. شف نگو. در اصل یک گروهی آدمون هستند با مانند زنجیر به هم پیچیدن و آخرین حلقه‌اش باشد اوغور چکلیک است. اوغور چکلیک کوشش کن تا که بربختر از کلیش گفتنی شخص خلاص شویم، چون این شخص ها را دوست نمیدارم. به مانند علنگه آتش است. به هر کجایی که رود، به هر چیزی که رسد میسوزاند. میخواهد که همه چیز از آن وی شود و هیچگاه تقسیم کردن نمیخواهد. او را بسیار خوب میشناسم. شخصی میباشد که خود را شاهی عالم میپندارد، گویا که دیگر انسانها غلام یعنی برای خدمت کلیش آفریده شدند. همه را با این چشم میبیند. چاره‌اش را بین. وقتی که با چنین آدمان واخوردی، اول دست و پایش را باید ببری تا که راه گشته نتواند، حرکت کرده نتواند. در آخر سرش را از تنش جدا کرده با بلندی بیاویز تا که آدمان آن را دیده عبرت گیرند. راست میگوید جناب. این شب آدمان کلیج را میگیرم، از امتحان دشوار میگذرانم. فهمیدم. نمیگذرند. بسیار خوب. آدمانی که حرسی بسیار دارند دوست نمیدارند. هیچ.
اینجا بیا دخترک شیرینی من. اینقدر زیبا بوده یا؟ بله، منبت به شما امانت است. شما خاطر نشوید، ما در اینجا بسیار خوب نگاه و بین میکنیم. در اینجا بسیار بازیچه ها داریم، رفیقان زیاد پیدا میکنیم. معلش من رفتم. تشکری زیاد. به سرآبر ثواب ما رو رسانه. خوب شده است. بیا رفتیم. من رفتن نمیخواهم. گوش کن، دمت را گیر. نه، زود به درون درو. این باز اومد. ما دیگر کار نداریم ها؟ بیا ایاز، بیا. ها بیا اینجا مهمان خانه است کو. این رو گیرید و قایده های اینجا رو یاد دهید. فهمونید که اینجا خانه اوچه کلانش نیست. خوب شد از خانم ایدن. تو چی نام داری؟ چرا گپ نمیزنی؟ زبانت را فرو بردی؟ برای چی به او داد میزنید؟ او به شما چیکار کرد؟ این خانه قاعده و قانونی خودش را دارد و همه باید رعایت کند. کسی که در این خانه می ایستد باید سزاوار اینجا باشد. اول رفته یک دو طبق شوید، بعد اومده به این دسترخوان همراه شود. آخر او مهمان است، برای چی شوید؟ چه مهمان؟ او مهمانی من نیست. ایاز، به کجا می روی؟ من در این خانه مهمان رو نمیخواهم. فهمیدید؟ کسی که در اینجا می ایستد حقی هر یک لقمه خورده‌اش را میپردازد. تمام. در اینجا خواب میکنی، آوازت نبراید. من میخواهم که روم. ادامت رو گیر، گپ نزن. گوش کن، اگر خاموش نیستی تو رو تا مردن میزنم، فهمیدی؟ به خدا که میکشم. ولی میخواهم که روم. دمت رو گیر. شما چگونه زن هستید؟ یه گوش کن، عصبم رو ویران نکن که حاضر چنان زدنی میکنم که. اکا جان در کجایی؟ اکا جان هیچگاه مرا ترک نکنید مایلش. تو چی ها میگوی خواهر جان؟ نخواد من تو رو ترک کنم. اگر شما روید من زنده نمیمونم، میمیرم. این طور نگو خواهر جان. نترس، من تو رو هیچگاه ترک نمیکنم. نترس، برایت گروپا آوردم وگرنه خنک میخوری. اون زن برای چی به من این گونه او هممون رو میزند؟ برای چی او رو مادر میگویید؟ مجبوریم، برای همین. اگر نگویه میزند. تو شکر بگو. مرا یک دفعه با قبور آب زده بود، مرا باشد با جدول زده بود. شما هم مادر ندارید؟ نه، هیچ کدومی ما پدر و مادر نداره. صباحت پدر دارد، اما باره هم به خبرگیریش نامده است. پرداخته رفته است. صباحتش کیست؟ دختری که تو رو زد، دیگرش ایجه. آنها دخترانی مادر ایدن می باشند. در حقیقت؟ نه، اما رفتارش حقیقت بر این است. مادر ایدن آنها رو هیچگاه نمی زند. آنها ما رو می زند، باره نزنه می گوید. آنها رو دوست می دارد. در اینجا کارهای بد می شود. چه خیلی کارهای بد؟ کودکانی در اینجا بوده رو گرفته میبرند، هم پسر و هم دخترها رو. به کجا؟ کسی نمیدوند، چون که شخصی رفته دیگر بر نمیگردد. مارو سردیهد، التماس سردیهد مارو نبر. مادر ایدن نمیخواهی. از ما چی میخواهی؟ مارو نبرید. اینجا بیا، اینجا بیا. اینجا رفتن نمیخواهم. دخترها بیایید. از شما انتظار میکنیم مادر ایدن ما رو نبرید. ما میترسید. ما رو نبرید، التماس ما
نمیگویم روزا. نبرید ما رو. من نمیخواهم. شما در آنجا چیکار میکنید؟ زود خوب روید. اکا در کجایید؟ هی نوبکار، مادرم خواهش کرد که حاجتخانه را نیز تازه کنی. برای تو در آنجا هدیه گذاشتم، بویش را میکشی. آفرین جوان، به مانند شعر هستید. باوری دارم که از عهده این وظیفه میبرایی. چه خیلی که با گنرال کردی، اینها را نیز غالب میشوی. باوری دارم. اطاعت قماندان. آفرین. دیدی ظفر؟ به تو گفته بودم او جوان خوب و تنومند است. بله قماندان. مین بد قماندان نیست. کنشینید. از این پس صحبت‌هایمان عادی می شود. خلاص به من قماندان گفته مراجعت نمی کنید. اکنون به موضوع اساسی می گذاریم. شما را کی از سنجش می گذرانند نمی دانیم، ولی شما چون همیشه باید با تدبیر باشید. ظفر تو از چنین سنجش گذشته بودی، ولی متاسفانه آنها به مانند من با انصاف نخواهند شد. باوری کامل دارم. کوشش میکنند که جانتان را ستانند. مخصوصا تو را بسیار عذاب میدهند. در خاطرت از گذشته یگان چیز هست یا نیست میسنجند. امیدوارم که در سرت یگان معلوماتی خطرناک نداری. امید میکنم که خطرناک نیست. من چیزی رو در یاد ندارم. به فکرم گفتم را نفهمیدی. کوشش میکنند که جانتان را بستانند. خاطره را گم کردن از مرگ هم وزنی‌تر بوده است. بسیار خوب. اگر شما چنین دل و گرده داشته باشید، اوغورچه کلیک با شما یگان کار کردن نمیتواند. حالا میبینیم که کی غالب میآید. مادر جان، مادر. ای دختر برخیز. مادر؟ مرا مادرش کمون کرد. ای بی عقل برخیز، به مادر ایدن قهوه میبری، تو را جغ میزند. من میبرم. دیگر کی میشد؟ خیز. آیاز، برای چی در اینجا خواب کردی؟ این روی پک گفت. خواهرم، از خواهرم یگان خبر هست؟ آها، با رفیقم قماندان صحبت کردم. شبانه آنها یک دخترچه یافتند، در سن سال خواهر است. او را یافتید؟ خواهرت است یا نه انیق نیست. یک دختری که خردسال رو یافته به یتیم خانه بردم. پگاه سهر بر وقت رفته از نظر میگذرانه. پگاه نه، خودی حاضر روید. التماس قهوه نریز که اگر ریزی ما رو میزنم. افسانه گو پیره باش کن. با تو اینقدر کودک رو فرستادم، خونی همه‌اش رو گرفتی و از آن اینش رو گرفته نمیتوانی. ایستا مرا گوش کن. با تو باز چقدر کودک رو فرستم؟ من با تو بازی ندارم. در اینجا سخن درباره مرد میرود. مرد. التماس نریز. مرا گوش کن. این باری آخر شود. اگر بعدت رو اجرا نکردی و مرا رنج دادی، میسوزی خاکستر میشوی. فهمیدی؟ در آنجا کی است؟ در آنجا کیست میپرسن؟ حاضر من تو رو.
چی شد؟ تو رو زد؟ همش درست بود است. اوه مادرایده؟ کودکانی بردهش رو میکشته است. اون کودکان رو کشته، خونشون رو میگرفته است. نباید حالا به کوچه بر اومدن من است. رفته نمیتوانیم، اما وعده میدیم پگو بر وقت رفته میبینیم. چی شد پدر؟ به یوز رو یافته؟ نمیدونم. یک دخترک رو یافته به یتیم خانه بردن، اما او همان است یا نه نمیدونم. بگیر، با تو لباس نو خریدم، بپوش. تو برای چی همراهی اون ناآمدی؟ آمده گپا رو گوش کرده رفت. من خواستم تنها عادت کنم. خب کن، زبانت رو میکنم. این چی عذاب است؟ از شما خسته شدم، خسته. مرا گوش کنید. حالا یگان کار نکنید، رفته خواب کنید. پگاه من او رو میبرم. تو به این طرف زودتر. امر مرا انتظار شوید. فهمیدم جناب. صبح خیر. صبح خیر. یعنی حمله کنید. شو جناب فهمیده. سلاحات رو پرتو گفتم. این طرف گذر، این طرف گذر. بازانو دستا بالا. دستانت پشت سر. شما کیستید؟ لعنتی ها کیستید؟ هی! وضعیت چگونه است؟ هارون گفتم. نیستا، با من نگاه نکن، گولت رفت.
یا تو یا من. پرام گفتم. آفرین. سنجش اول را گذاشته. هی بچه ایستا. اگر خواهرت رو پیدا کردی هرگز به این درگاه بر نگرد. خیر بچه جان، خدا خواهد خواهرت رو پیدا میکنی. راهی سفید. خیر راه گرد ایان. با شما روزی خوش. خیر با همین رفتنت الهو دیگر هیچگاه بر نگردی. جانم پیزدی کنم کریم جان. سباحت بفرمایید مادر ایدن. زود اون دختر رو تیار کنید. کمی پس او رو میبرم. خوب شده است. وقتی که بیاض را دیدم سخت ترسیده بود. معلوم است که از من هم ترسیده است. اما اگر آن دختری در یتیم خانه بوده او باشد، ما را دیده سخت حیران می شود، چون که انتظار نیست. خدا خواهد پدر. ای دختر برخیز. کنی خیز از جایت، مادر ایدن تو را به باغ میبرد. من نمیروم. راه گرد. ایها با قاعده های حرکت راه رعایت نمی کنند گو. مرا سردیه. من نمیخواهم که بمیرم. رفتیم گفتم. بهوده زور نزن به عقب. پای افضالش را بیار. احتمال تو رو نبرید. ای تو دمد را گیری یک طرفی. آخر نمیروم گفتم کو. بس کنه نزن. آرامیز گفتم. باز دست میبردارد. حاضر میزنم تو را. مرا سردیه. سردیه. راه گرد. مرا سردیه گفتم. راه گرد. به تو میگویم راه گرد. دخترک رو میارم. هرچی لازم شود اجرا میکنی. نمیدانم اگر این خیل شود بسیار خوب میشود، وگرنه این خیل خوب نمیشود. او رو با کجا میبرم؟ در اینجا تنها من سوال میدیم، تو تنها جواب میدی. چرا که خواهش کنم اجرا میکنی. این را به حجره بره. من دستانم رو شسته میآیم. مرا سردیه. من نمیروم. ای خب کنم تو نمیرسیدی. دستم رو گزید لعنتی. جزای تو رو حتما میدیم. با تو میگویم پیش در رو رفتی. حالا ایست من با تو میدادم چیکار کنم. اوی دستکه. هنوز بسیار میرویم؟ نه قریب که رسیدیم. صبح بخیر شیرینش. نقص خواب کردی؟
تو را خوب نگاه بین کردند. به اوسلا دید. نه همه چیز را به شما نقل کردم. این سگ را خاموش بکن. این یکی از تروریست ها می باشد. پران او را. چی شد؟ همین پیشتر آدمان ما را پراندنی بودی. حالا باشد این را پران نگویم. دمت را گیر خاموشیست. نباشد میکشم تو را. من رفتن نمیخواهم. من چیزی که گویم همان میشود. نباشد حاضر زبانت را میکنم. طرح یک. باوری کامل دارم که تو مرغ را کشته نمیتوانی. حالا میبینیم اگر وظیفه دادم را اجرا کنی این طرح به جمع تبدیل خواهد یافت. آن جوانی کشته هم اعضای گروهی بود که کارهای غیر قانونی را میکرد. همین طور مکتوب باید دسترس میکرد. حالا تو به جای او این مکتوب را دسترس میکنی. نوشته های در درونش بوده را نخوان. فهمیدی؟ حالا میبینیم که کی خواهد. چه کلکن لعنتی تو را نابود میکنم. مرحمت شنید. قیدها رو از نظر میگذارونیم. گونیال گفتید؟ بی از گونیال؟ بله. دید مرا. تو رو میکشم. روحگر نمیفهمی؟ چی گپ است؟ حکا این دویمی است. خانم مدیر کودکان رو برای امکونی برده ایستاده است. دائم عذاب میکشیم اما عادت کرده ایم. اینجا است؟ سلام نمیگویی؟ آدمانم در کجایند؟ آدمانت در سنجش. از سنجش میگذرند. از سنجشی خیلی وزن.
یک روی نکن. سردیت مرا سردیت. من با ماشین سوار نمیشوم. دمت رو گیرو با ماشین سوار شو. سوار نمیشوم. سوار میشوی گفتم. تنی زود با ماشین سوار کنه دورو. زود. بله یک بیاز هست. چی؟ خواهرم در همین جاست. خدا خواهد. مرا با کجا میبرد؟ دمت رو گیر. اما این گل بیاز می باشد. بیاز گنیاو نیست. گل بیاز یلدیز دیروز آوردند. سنجشی اول را یک جای گذاشتند. تبریک. حالا به کارگری جوانت وظیفه مخصوص دادم. اگر آن را نیز گذارد حاجت به امتحان نیست. چگونه وظیفه؟ مکتوب میبرد. گروهی را دستگیر کردیم که فعالیتی غیر قانونی میکرد. به آنها مکتوب دسترس میکند. کار دائمی اما وظیفه نو شاگرد نیست. این مکتوبی که من به تو دادم اصلا نمیخوانی. سلاح نیز به دست نمیگیری. در آنجا تروریستی وامی خورده بسیار خطرناک است. کلیچ ده یک دستت را نیست کردم. ای خدا به من یاری ده.
السلام علیکم.